6 ماه طول کشید این خونه از این رو به اون رو بشه. همه کاراش انجام شده، فقط یه کار مونده تو باید انجامش بدی. قلبی که اون پایین هست و قرمز کن. بریم قبل و بعد خونه رو ببینیم. ببینید قبلا قشنگ‌تر بود یا الان قشنگ‌تر شده. بریم ببینیم. و اما بریم طبقه بالا رو ببینیم. اینجا اتاق داریم. اتاق بعدی آشپزخونه، پنجره‌ای که داره اینم ویوشه. از آشپزخونه به یکی از اتاقا راه داریم. پنجره اتاق، اینا همشون باید کنده بشه. اینجا رو هم ببینید. این قسمت هم سرویس بهداشتیه. حالا بریم برای بعدش. اینم بعدش. نرده‌ها کاملا آبی شدن، دیوارا سفید شدن. بریم اتاقا رو نشونتون بدم. درا تغییر کرد. این اتاق اولی، اتاق دومی، آشپزخونه، از اینجا ویوی حیاطو ببینید، تغییراتش رو متوجه میشید. اینجا یه کمد دیواری زدیم که خیلی کاربردیه. اینم حیاط قشنگمون. حالا نظرتون رو بگین. تغییراتش قشنگ بود؟ دوست داشتین یا نه؟